салом тамошобинони азиз ва ҳама нафароне ки айни замон тариқи телевизиони Баҳористон барномаи навбати Аниси кунҷи танҳои китоб астро тариқи телевизиони Баҳористон тамошо карда истодаед ва хотиррасон мешавем ки барномаи мо дар ҳошияи озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи супиdonoи китоб аст баргузор мегардад ки ҳамасола тариқи телевизиони Баҳористон мо шуморо бо рӯйхати иштирокчиён ва ғолибони озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи супиdonoи китоб аст шинос менамоем ва барномаи имрӯзаи худро мехоҳем аз лицей барои хонандагони болаёқати ноҳияи шаҳри Нав пешкашатон гардонем. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Ман Гирифти Завидин, хонандаи синфи деҳи муассисаи давлатии таълимӣ лицей барои хонандагони болояқат ва ҳамзамон иштирокчии даври минтақавии фурӯғи супиdonoи китоб аст аз рӯи адабиёти классики тоҷик иштирок намудаам. خب بهترین است. سال چندم است که در این آزمون اشتراک میکنید؟ من سال دوم است که در این آزمون جمهوریوی اشتراک می‌ورزم. تشکری زیاد. سال گذشته تا کدام دور رسیده بودید؟ من سال گذشته تا دور منطقوی رفتم اما متاسفانه از دور منطقوی نگذشتم و امسال نیت دارم که در دور جمهوریوی جای بگیرم. خب بهترین است. البته برای جای گرفتن و البته غالب شدن در این آزمون باید خیلی سعی و تلاش زیاد نمود و به فکر شما سال گذشته چی باعث آن گشت که شما به دور من بعد راه نیابید؟ برای آنکه یعنی من کتاب را از تحت دل مطالعه ننمودم، یعنی من سراسیمه شدم، بی‌پروایی نیز کردم. از همین سبب به فکر من نگذاشتم. یعنی خطای خود شما بود؟ بله، خطای من بود این و امسال یعنی من کوشش کرده ایستادم که این خطاگی ها را برطرف نمایم. خب شماره عمومی ادبیات مطالعه کرده تان چقدر است؟ من امسال 60 غزل، زیاده از 100 رباعی، زیاده از 60 قصیده و دیگر نوع‌های شعری از استاد ابوالقادر رودکی و همسرانی استاد از بر نمودم. تشکر زیاد و میتوانید این زمان برای ما یک غزل پسندیده خود را پیشنهاد نمایید. این حال من میخواهم که غزل از استاد مولانا جلال‌الدین بلخی بهر تماشابینان پیشکش نمایم. مرحبا. دیلا نزد کسی بنشین که او از دل خبر دارد، به زیر آن درخت رو که او گلهای تر دارد. در این بازار عطاران مرو هر سو چو بیکاران، به دکان کسی بنشین که در دکان شکر دارد. تو را بر در نشاند او به طراری کی می آیم، تو منشین منتظر بر در که آن خانه دو در دارد. به هر دیگی کی می جوشد می آور کاسه و منشین، که هر دیگی کی می جوشد در اون چیزی دیگر دارد. نه هر کیر که شکر دارد، نه هر زیر زبر دارد، نه هر چشم گذر دارد، نه هر بحر گوهر دارد. تشکر زیاد. به نهایت یک قرائت خوب. و بینندگان عزیز بار دیگر قید میکنیم که برنامه انیس کنج تنهایی رو طریق تلویزیونی بهارستان از لیسه برای خوانندگان بالایقت ناحیه شهر نو منظورتان گردانیده ایستادیم و برنامه ما تا حال ادامه دارد. با ما بودن رو فراموش نسازید. خب میگفتید که چی شما رو وادار نمود تا در آزمون جمهوریوی اشتراک نمایید؟ من در خردسالی به کتاب خیلی ذوق داشتم. انیقترش هنگامی که من خرد بودم با من مادرم و بیبیم افسانه ها را مطالعه می نمودند و این شوق ما را بیدار نمود و ما را وادار نمود که در این آزمون جمهوریوی شرکت نمایم. کی شما را رهبری میکنه در این سمت؟ اول میانه‌داری خود را به آموزگارم، یعنی آموزگاری عزیز و مهربان، یعنی نظر و گلرخسار میرسانم که این شخص به من یک همون به من خیلی یاری میرسانند که من در این سمت غالب آیم و من باور دارم که مهنت های آنها یعنی البته ثمره خوب میدهد
و اساسا امون استادی من خود امون غالبی آزمون جمهوری فروغ سپیدانویی کتاب است میباشند و ما رو نیز به این آزمون تیار نموده ایستادند. تشکر زیاد. ما نیز امید داریم که شما حتما به مقصد خود میرسید و گوید که چرا محض نامیناسیون کلاسیک رو انتخاب کردید؟ مگر دیگر نامیناسیون ها برایتان آسان‌تر نبودند؟ من تقریبا از صنف 5 هنگامی که ما کتاب ادبیات تاجیک را سر کردیم و من همون ادبیات کلاسیک خیلی مخصوص شد، خصوصا استاد ابوابله رودکی، سعدی شیرازی و امثال اینها به من شاعران خیلی مخصوص شد و من تصمیم گرفتم که از ادبیات کلاسیک تاجیک شرکت ورزم. تشکر زیاد. گفتید که بیشتر اشعار استاد ابوابله رودکی را میپسندید. بله. میتوانید تو مصرع‌های البته پندآموزی که اشعار ادبیات کلاسیک و خصوصا سردفتر ادبیات کلاسیک استاد ابوابله رودکی دارد برای ما پیشنهاد کنید. بله. تا جهان بود از سر آدم فراز، کس نبود از راه دانش بی نیاز، مردمانی بیخرد اندر هر زمان، راه دانش را به هر گونه زبان، گیرد کردند و گیرامی داشتند، تا به سنگ اندر همه بینگ داشتند، دانش اندر دل چراغ روشن است، و همه بد بر تنی تو جوشن است. به نهایت خوب. و چون سخن باز درباره دانش می رود، گوید که از اثرهای نثری چی از بر نمودید؟ برای اینکه زیادی شروکچیان آزمون جمهوری فروغ سپیدانویی در چین نامیناسیون که باشد بیشتر توجه به نظم دارند و نثر باشد در یک طرف میماند و کمبودی اکثریت نفرانی که غالب نمیشوند این نثر می باشد که در نثر یعنی کمی تئوریشان سست‌تر است. آیا شما نثر رو چگونه تئوری شما چگونه است در این سمت؟ تئوری من در این سمت خیلی جدی می باشد. یکی از همون اثرهای پسندیده من این 4 درویش، توتینامه، کلیله و دیمنه و امثال اینها خیلی به من پسند آمدند. خب میتونید درباره اون کمی نقل کنید؟ کلیله و دیمنه حسین وایز کاشفی یک کتابی خیلی عجیب است که درباره دو شغال می رود و دو شغال با همدیگر حکایه ها نقل می کنند که این هنگامی که خواننده این حکایه ها را مطالعه نمود به افسانه و به اساس بودن آنها باور نمی کند و به من همین کتاب کلیله و دیمنه خیلی پسند آمد و من می خواهم که عینی حال حکایه از کلیله و دیمنه بهر تماشابینان پیشکش نمایم. مرحمت. آوردند که در بیابان شیری بود، بسیار گرسنه بود، در جستجوی طعام بود. ناگاه از پیشش خرگوشی برآمد، خواست خرگوش را طعمه خود سازد، اما خرگوش به شیر گفت من خیلی کوچکم، هنگامی که تو مرا استعمال نمودی هیچ سری خود را نمیفهمی. خوبترش بیا من تو را به نزد دوستم میبرم که او روباه است و خیلی فربه است. هنگامی که تو او را استعمال نمودی می توانی که 2-3 روز سیر بگردی. و با همین خرگوش شیر را به خانه روباه برد. هنگامی که به خانه روباه برد به نزد در ایستاد و روباه را فریاد کرد. روباه آواز برآورد کیست؟ خرگوش گفت منم، دوست دیرینه تو، من به تو مهمان آوردم. روباه از پنجره خود دید که در پسی در شیر ایستاده است و فهمید که خرگوش دوستی او نی و بلکه دشمنی او بوده است. آواز برآورد ایستا، من همین قارین خود را بیروبم تا در نزد مهمان شرمنده نشوم و تو مهمان را به خانه من می دراری. گفت و یعنی قارین خود را بیرفت و روباه خیلی زیرک بود. در خانه خود یک چقوری کنده بود که دشمنان خود را در آنجا می پرتافت و در بالای همان چقوری گلیم خود را پرتافت و آواز داد اکنون بیایید درآیید من تیارم. خرگوش با همراهی شیر به خانه روباه در آمدند. هنگامی که در بالای قالین نشستند هر دو به چقوری که روباه کنده بود افتادند و شیر از این خیلی خشمالود شد و خرگوش را طعمه خود ساخت
و استاد در این حکایت خلاصه خود را درج کردند که با دشمنی زیرک هیچ وقت زیرکی کردن لازم نیست. فکر میکنم چنین حکایه ها همه روزه برای ما در زندگی لازم میشوند و پند میشوند. و نقشه های شما در آینده چگونه است؟ نقشه های من در آینده یعنی اول من میخواهم که در این آزمون سزاوار جای گردم و سزاوار جای بگردم و این برای من یک موفقیت می باشد که من سالهای طولانی این را منتظر بودم. و ما باور داریم که شما به همه آرزو و نیت‌های نیک خود البته که میرسید. و در حقیقت هم بینندگان عزیز، نفر کتاب دوست و کتابخوان و دانشمند در چه دور و زمانی باشد در نمیماند. از این رو شما نیز کتاب دوست باشید، کتابخوان باشید و همیشه کوشش کنید تا دانش آموزید. اینجا برنامه نوبتی ما نیز به انجام میرسد. تا شماره های دیگر خیر.